بحث تبلیغات تلویزیون نگاه میکنی، میاد توی پنت‌هاوس 2000 متری دور میز میشینن تن ماهی میخورن. مگه اینا بردن؟ میخوره به هم. بعد از اون ور تبلیغات ماهواره، میاد روغن مار، میگه روغن مار تنها داروی حجم دهنده و رویش دهنده مو. خب اگر روغن مار برای مو مفید بود، خود ما یه شیلنگ پشمالو بود. لااقل بگو روغن دنبه خرس، سه چیزی بگو که بگنجه ماجرا. تو از کجا آوردی روغن مار؟ گوگولی بودن مار به همون صیقلی بودنشه. بعد تو از روغن اون میخوای پشم و مو در بیاری واسه ما؟ سریال‌های ماهواره ترکیه معرکه است. دکتر نگاه میکنی توی یکی از این فیلم‌های ترکیه‌ای، از اتاق عمل میاد بیرون، میگه بابای بچه کیه؟ یهو 20 تا مرد با هم نگاه میکنن. خب این بی پدر مال کیه؟ هیچ کس گردن نمیگیره. شبکه جن که من گذاشتم شبکه جن، تو معلومه چی به چیه.